گرامی داشتی نام نیکی بابا جان غفورов مکتب بزرگی تربیت خودآگاهی و خودشناسی تاریخی و افتخاری ملی میباشد. بنابراین ما را ضرور است که خاطره این فرزند فرزانه ملت را پاس داریم. شاه اثر تاجیکان و دیگر آثار بیگزند او را پیوسته آموزیم و از کار و فعالیت فداکارانه‌اش سبق بگیریم. این برای نسل جوان بسیار یک نمونه عبرت است. من نسبت بابا جان غفورov یک شخص فدایی نسبت به ملت تاجیک را می‌بینم. درود شنونده های گرامی، به توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفورov، نشر مختصری علمی عاموی، راوی هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر. آغاز گفتار 35. باباجان غفورov، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. صنعت تصویری. در بخش مذکور اکادمیک باباجان غفورov راجع به صنعت تصویری تخارستان معلومات داده ذکر می نماید که صنعت رسامی در یادگاری های بلالیک تپه، عجینه تپه و قلعه کافرنیان مفصل انعکاس شده است. مثلا در یکی از خانه های چارکنجه بلالیک تپه در سطح دیواری کبود رنگ سیاهچه یک سلسله رسم ها کشیده شدند. رسم تصویری ضیافت است که در آن زنان و مردان اشتراک دارند و آنها در روی قالینچه ها نشستند یا یک پهلو دراز کشیدند. هر یک شخصی در رسم تصویر شده به طرف شخصی در پهلویش نشسته اندک تاب خورده نگاه می کند. در پس نشستگان خدمتگاران می نمایند که آنها نسبت به نشستگان قریب 2 برابر خردتر کشیده شدند. این رسم تصویری ضیافت مقرری اعیان و اشراف است و این گونه ضیافت ها در بین اشراف آن دوره خیلی معمول بود. تصویرهای بلالیق تپه خیلی ماهرانه انجام داده شده است. رنگ و باری روشن و گویای رسم پر از نشاط و طرب زندگی می باشد. در رسم بعضی عنصرهای شرطی نیز به نظر می رسند. مثلا رو به کدام طرف بودن نشستگان با همدیگر کم موافقت دارد. در وجاهت نشستگان علامتی فعل و خوی آنها دیده نمی شود. سیمای آنها یگان احساس را افاده نمی نمایند. در رسم جهت‌های عمقی و حجمی منظره انعکاس نیافته است. در عین زمان هر یک جزئیات سر و لباس، هر یک اسباب و انجام نشستگان خیلی با حوصله عمیق و دقیق کشیده شده است. کشفیات بلالیق تپه به طور بحث ناپذیر نشان داد که رویه های ایجادی شرق ایرانی است. محض صنعت بلالیق تپه کمترین نمونه صنعت تصویری آسیایی میانه می باشد. سبک و اسلوبی که در هنر بلالیق تپه تشکل یافت در هنر پنجکین و رخشه و دیگر آثار عصر 7 و میانه عصر 8 میم بعد به کمال رسید. تصویرهای عجینه تپه را از روی سوژه به 3 تقسیم کردن ممکن است. تصویرهای بودا و نیاگان وی، اشخاص دنیوی و نقش و نگار. در قلعه کافرنیان رسم و صورتها کشف گردیده. در یک رسم صورت 2 زن هست که یکی در دست گل و دیگر شمع شمدادی دارد. لباس آنها از کرته دراز و جامه پیش کشاد عبارت است که تا پاشنه پای آنها می رسد. بعد زنها رسم خرد مردی می نماید که در کمر شاف دارد و 2 زانو نشسته است.
در پیش این مرد رسمی مردی دیگر به نظر می رسد که راست ایستاده است و ظاهراً به گبر می ماند و یک کتف و دستش لوچ می باشد. این مرد به دست راستش شاخچه خمیده گل را به سر سینه‌اش زیر کرده ایستاده است. پیش از این مرد باز رسمی خوردی دو مرد دیگر هست که روبروی همدیگر نشستند و یکی از آنها در دست جامی طلا دارد. یادگاری قلعه کافرنیهان محض مردمان محلی تخارستانی، سر و لباس آنها، چیز و چاره آنها را انعکاس می نماید. این چیز هم از اهمیت خالی نیست که صورت خوشاب و رنگ و نظرربای قلعه کافرنیهان با صنعت و مهارت عالی درجه بدیعی کشیده شده است. اصولاً این صورت به سلسله صورت‌های عجایب و به امثال بلالیک تیپه اندک شباهت دارد، ولی عیناً مثل آنها نیستند. شاید سبب همین باشد که تصویرهای قلعه کافرنیهان خیلی بعدتر ایجاد شدند. بنابراین در بین هنری بلالیک تیپه و عجینه تیپه مقام الهیده مابینی را اشغال می کند. هیکل تراشی، کندکاری چوب و دیگر نمودهای صنعت. مسئله دیگری که در تاجیکان ذکر شده است، این رونق هیکل تراشی، کندکاری چوب و دیگر نمودهای هنر می باشد. در عجینه تیپه یک سلسله مجسمه های بودایی به دست آمدند. تمام هیکل های بودایی از گل بوده، از درون قفس چوبی ندارند. قسم های کلان هیکل از گل ساخته شده، جزئیات آن با قالب تیار کرده می شد. سری هیکل های اندازه‌شان خرد و میانه با قالب ساخته، از نوک پا تا فرق سری هیکل ها رنگ داده می شد. سر و لباس بودا را سرخ، دست و پایش را سفید و مویش را کبود یا سیاه می کردند. کلانترین هیکل این مجموعه هیکل بودا در حالت نیروان است. به اندازه هیکل همین دلالت می کند که درازی کف پای آن 1.17 1.9 متر می باشد. خود هیکل اصلا 12 متر بوده است. هیکل بودا حالا در آثارخانه ملی باستانی تاجیکستانی اینستیتوت تاریخ، باستانشناسی و مردم شناسی به نام احمدی دانشی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان و نسخه به اصل برابر آن در آثارخانه ملی تاجیکستان به نمایش گذاشته شده است. هیکل‌های قلعه کافرنیهان هم خیلی مراق‌انگیز می باشند. بهترین آنها از جهت نفاست حتی از هیکل‌های عجینه تیپه بالاتر بوده. یکی از خصوصیت‌های این هیکل‌ها همین است که آنها رنگارنگ می باشند. در بلالیک تیپه و در جملک تیپه ولایت سرخندریا چوب‌های کندکاری باقی ماندند. در آنها گلبرگ‌های زیبای تصویر شدند. غیر از این قسم‌های عرقه عجایبی یافت شد که آن را یک نوع مخصوص نقش به رواق‌های جداگانه تقسیم کرده است و در مابین هر یک رواق پرنقش گلبرگ صورت از میان بالای آدم تصویر یافته است. در قلعه کافرنیهان نیز چوبی کندکاری شده به دست آمده است. این چنین زیاده از 50 پاره های لوحه های کندکاری شده چوبین و قسم های چوبین عمارت یافت شدند که مهمترین آن پاره ها لوحه چوبین کندکاری 2 متر است. در این لوحه 2 طاووس تصویر شده است که رو به همدیگر دمهای خود را با شکوه تمام جلوه داده رفته ایستادند و در منقار خود گل دارند. نقش معمول دیگر لوحه ها رسمی پرپیچ و تابی نوده تاک، رسمی خوشه های انگور، برگ تاک و پیچک های نوده تاک می باشند. در تخارستان این چنین هنری رقص و موسیقی رواج یافته بود. شکسته پاره های اسباب های موسیقی، کاسه چوبینی تار، دسته غیژک و غیره از بلالیک تیپه یافت شدند.
دین. در زیرباب مذکور اکادمیک باباجان غفورов آید به مسئله های اعتقاد، دین و رسم و رسوم مردم تخارستان بحث می نماید. از جمله آورده شده است که مردم تخارستان در عصر 5-7 چند دین را می پرستیدند، اما اکثریت اهالی مثل دوره های قدیم زردشتی بودند. از جانب باستانشناسان نیز آتشدان مقدس یافت شده است. دینی دیگر بودایی بود که حفریات عجین تپه و کافر قلعه این اخبار مخصهای خطی را پرره تصدیق کرد. در زنگ تپه کتیبه های بودایی روی پوست درخت یافت شدند. این کتیبه ها با خط مرکزی آسیایی برهمی نوشته شده، زبانش سینکریتی آمیخته می باشد. این کتیبه چندین مجموعه متنهای بودایی بوده، یکی از آنها وینای می باشد و آن قاعده و قانونهای رفتار و کردار راهبان و راهبه ها و دیگر اعتقادمندان قطاری است که پیرو دینی بودایی شدند. باقی مانده های این گونه دستنویس ها از کافر قلعه هم یافت شده است. همه این معلومات دلالت می کند که در تخارستان دینی بودایی خیلی انتشار داشت. دیگر آیینی که در آسیای میانه و از جمله در تخارستان ریشه دوانده بود دینی مانویه می باشد. در ابتدای عصر 8 قرارگاه پیشوای این مذهب در تخارستان بود. نصرانیه انیقترش طریقت نصرانیان نیز در آسیای میانه پیروان زیاد داشت. عموماً در عصر 6 و ابتدای عصر 8 در تخارستان چندین دین برابر وجود داشت و هر یکی آن برای به خود جلب نمودن مردم مبارزه می برد، به همدیگر تأثیر می رساند و اکثر وقت با همدیگر آمیزش می یافتند. سیوم، سوخت در عصرهای 6-7. توصیفات عمومی. در این قسمت تاجیکان آید به تیپانیمیکا و جغرافیای تاریخی سوخت معلومات داده می شود. اکادمیک باباجان غفورов می نویسد که نام سوخت در مأخذهای گوناگون زبان در مدتی مدید دچار می شود. محقق مشهور و تماشک تخمین پیشنهاد که کلمه سوخت از کلمه عمومی ایرانی برمی آید و معنایش رخشیدن، درخشیدن و سوختن است. در فرهنگ‌های تاجیکی و فارسی کلمه مذکور تماماً دیگر خیل شهر داده می شود. شیبرزمین یا خودپستی که در آنجا آب کول می شود. در زبان حاضره تاجیک سوخت گفته جایی را می گویند که شیبرزمین و باطلاق، جای کیشتبابی شاداب باشد، ولی این تفسیر بعدتر پیدا شده است. از مأخذها ما واقف می شویم. تأکید می نماید اکادمیک باباجان غفورов که سوخت با دو معنا، به معنای تنگ و به معنای وسیع استفاده می شد. سوخت به معنای وسیع تمام وادی زرفشان، بعضا ناحیه های بالاترین آن را استثنا می کردند و وادی قشقدریا می باشد. در عین حال تصورات نیز معلوم بود که سوخت تنها ناحیه سمرقند می باشد. مورخان عصرهای میانه درباره سوخت سمرقند بسیار سخن راندند. اینچنین سوخت بخارا نام مفهوم هم بود. زیوانزیان و خایچا درباره سوخت. در این زیربخش تاجیکان اکادمیک باباجان غفورov اخبار سیاحان چینی سیوانزیان 604-664 روحانی بودایی خطایی، عالم، فیلسوف، سیاح،
ترجمانی درباره سلاله تن که 17 سال در هندوستان تعلیمات بودایی را آموخته است. همچون سیاه هنگام سفر به ملک‌های غربی از کشورهای آسیای میانه از جمله تاشکند، سمرقند، ترمیز، بلخ نیز دیدن نموده است و خای چا را راجع به سوخت تحلیل نموده است. خای چا 780 روحانی بودایی سیاه در کوریا تولد شده، سالهای 723 729 به سیاحت هندوستان برآمده، سپس به خیتای برگشته است. دایر به کشورهای آسیای میانه پس از سیوانزیان معلوماتی مفصل می دهد. مثلا سیوانزیان می نویسد که سماکیان یا سماس زن سمرقند ملک است که از شرق به غرب طول کشیده است. در این ملک از دیگر مملکت‌های خارجه مال و ثروت نهایت پرقیمت وارد می‌گردد. زمینش حاصل خیز است و حاصلی فراوان می‌دهد. دال و درخت نغز می‌سبزد، گل و میوه نهایت زیاد است. در این کشور اسب‌های خوش‌ذات هستند. مردم این کشور نسبت به مردم کشورهای دیگر در صنعت و هنر و تجارت پیشقدم می‌باشند. اقلیمش نرم و معتدل است. اهالی سرغیرت و پختکار، ناترس و دلیر می باشد. این کشور در مابین کشورهای بربری جای گرفته است. تمام خلقهای همسایه در خوش اخلاقی و نکوکاری از سعودیان عبرت می گیرند. پادشاه کسی جسور و بیباک است و همه ناحیه های اطراف به وی اطاعت دارند. در اختیار شاه لشکری سرشمار از جمله سربازانی سواره است. سیوانزیان از ملک‌های میماکیه یا میماخه، میمور، زبودن، کبودان، سیوشوانیسیه، کوشانیه، بوخه، بخارا، زشوان کش یادآور شده خایچا سال 726 باشد. کشوری خو را تصویر نموده به هیئت آن بخارا، سا، اشتخان، شی، کش، شیلا، می، میمور و کن سمرقند را داخل کرده است. خایچه سوغد را تابع عرب ها تصویر نموده ذکر می نماید که اینجا شتر، خچیر، گوسفند و اسب پرورش کرده پخته می کارند. لباس مردم پختگین است. شلوار و جامه های آنها باشند پشمین می باشد. مردان دستاری سفید می بندند و ریش و موی خود را تازه می تراشند. زبان آنها از زبان مردم کشورهای همسایه فرق دارد. در 6 ملک دینی زردشتی را می پرستند. دینی بودا رسم نیست. فقط در سمرقند یک دیری بودایی هست و آن یک راهب دارد. باباجان غفورов تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. شنونده های گرامی، شما گفتار ادبی را از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفورов نشر مختصری علمی عاموی را در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر شنیدید. محرر سیدزاده عابدجان، کارگردان عبدالمنان رحمان. این گفتار سال 2024 ثبت شده است. انجام گفتار 35. آموزش کتاب تاجیکان جوانان ما را هشدار می دهد که نیاگان فرزانه ما در مسیر تاریخ چه جایگاه مقدس داشتند. کتاب تاجیکان احساس خودشناسی ملی و زیرکی سیاسی را در دل و ذهن جوانان ما تحکیم می بخشد.